کانکشن مایکرو 2 کانکشن مایکروی هستش که به من اجازه میده اکسترنال کنترل داشته باشم، یعنی با یه پتانسیومتر خارجی که ولتاژش از 0 تا 10 تغییر میکنه من بتونم ست پوینت سرعت رو از 0 هرتز تا 50 هرتز به این چیزی که اینجا گفته شده تغییر بدم. حالا ما برای اینکه این 0 تا 10 رو درست کنیم توی ماژول پاورمون ولتاژ 0 تا 10 داریم، همون ولتاژ رو اعمال میکنیم. نکته دیگه که وجود داره اینه که ما فرمانهای آن آف از دیجیتال اینپوت 1 میاد، فرمان ریورس از دیجیتال اینپوت 2 میاد، فالت اکنالج از دیجیتال اینپوت 3 میاد و جاک فوروارد یا جاک ریورس هم میتونیم از دیجیتال اینپوت 4 تامین بشه. پس من میام این حالت رو ایجاد میکنم، این سیم بندی ها رو انجام میدم و کانکشن مایکرو شماره 2 رو با هم دیگه تست میکنیم و عملکردش رو ببینیم. فقط یک نکته وجود داره اینه که ما با توجه به همونطور که توی ویدیو معرفی هم گفتیم سیم بندیمون به گونه‌ایه که سیگنال هامون به صورت اکتیو های فعال میشه، یعنی با 24 ولت ورودی هامون فعال میشه. بریم سراغ درایو و تنظیم پارامترها برای کانکشن مایکرو شماره 2. خب ما برای اینکه کانکشن مایکرو 2 رو اجرا کنیم نیاز به ورودی آنالوگ داریم. به همونطور که ملاحظه می‌فرمایید من اینجا از کانال 2 ماژول پاورم که خروجی 0 تا 10 تولید میکنه وصل کردم به آنالوگ اینپوت 1، گراندش هم وصل کردم به اینجا. حتما این گراند باید وصل بشه که این زمین مرجع رو داشته باشه. درایو رو روشن میکنیم و کانکشن مایکرو رو تغییر میدیم، میریم رو کانکشن مایکرو 2 روشن میکنیم. درایو رو هم روشن میکنیم. خب الان من توی منو پارامتر هستم، یه دونه ام طولانی بزرگتر از 2 ثانیه میرم توی موتور دیتا، یه ام کوتاه میزنم. کانکشن مایکرو الان روی 1 هست، میبرمش روی 2 طبق اون چیزی که گفته شده. اوکی رو میزنیم و ام رو طولانی نگه میداریم و سیو میشه. خب الان رفرنس سرعت من دیگه باید از اینجا بیاد. من اینو صفرش میکنم، همونطور که ملاحظه می‌فرمایید اینجا هم صفر شد، یعنی ولتاژ 0 تا 10 ولتی که اینجا هست معادل 0 تا 50 هرتزی هستش که اینجا هست. حالا میام ورودی دیجیتال اینپوت 1 رو به 24 ولت وصل میکنم، یعنی میخوام موتورم رو استارت بکنم. چون یه ولتاژ کمی داره استارت حرکت میکنه، زیاد میکنم من. پس با توجه به ولتاژی که از خروجی آنالوگ من وارد ورودی آنالوگ این میشه میتونم مرجع سرعتم رو عوض کنم. با این قسمت هم میتونم فرمان آن و آف رو بدم. حالا اگر بخوام جهت ریورس بدم، یعنی جهت رو اینجا عوض کنم، همونطور که گفته شد دیجیتال اینپوت 2 به من اجازه ریورس شدن میده. پس من اگر این ورودی رو وصل بکنم به سرعت 0 میرسه و موتور به صورت معکوس شروع میکنه به حرکت کردن. این هم ورودی های ترمینالی هستش که میتونیم برای کنترل استفاده کنیم. مجددا من این رو قطع میکنم، موتور شروع میکنه در جهت ساعتگرد یا اولیه خودش حرکت. پس کانکشن مایکرو شماره 2 کانکشن مایکروی هستش که به من اجازه میده من سرعت ها رو از این قسمت، فرمان ها رو از این قسمت تنظیم بکنم، فرمان استارت، فرمان ریورس، فرمان جاک و رفرنس سرعت از ورودی آنالوگ. همونطور که تو دیتا شیت داشتیم یه ورودی جاک هم ما داشتیم. ورودی جاک ورودیه که رفرنس سرعت ثابته و به صورت پیش‌فرض رو 5 هرتز که بعدا میشه تحقیق داد. من الان کل ورودی رو سیگنالم قطع میکنم، میخوام بدم به ورودی جاک. اگر اینجا ملاحظه بفرمایید
با یه سرعت ثابت 5 هرتز داره موتور من حرکت میکنه. این هم امکانی هستش که هر جا ما نیاز شد که با یه سرعت ثابتی فقط بخوایم عملکرد رو تست بکنیم، میتونیم از ورودی جاک استفاده بکنیم.